لرستان به مردان شیرت قسم، به شهنامه خوانان پیرت قسم. که نامت درخشد به ایران زمین، وگر شب جهان را بگیرد به کین. لرستان که نیمی ز ایران بود، همه جایگاه دلیران بود. چنان بختیاری که نام آورند، به میدان مردی ز رستم سرند. به گیتی همه بختشان یار باد، خدا این یلان را نگهدار باد. لران جنوبی که شیر و پلنگ، از ایشان بیاموزد آداب جنگ. خوشا این بزرگان که مردند و بس، همه تکسوار نبردند و بس. دگر هم که فیلی بگویندشان، فتد ببر غرنده در بندشان. همه نامداران تاریخ ساز، به آوردگاه زمان سرفراز. سه فرزند لر نامشان روشن است، نه چون نام بی ریشه دشمن است. خوشا لک زبانان شیرین بیان، دل پاکشان هست بر ما عیان. گذشتند از فتنه های بلا، نگشتند از پیکر لر جدا. هم از خرم آباد تا کلهرند، مسلم بدان از تبار لرند. سلاسی نجیب است و فرهنگ دوست، دل تیره روشن به فرهنگ اوست. بزرگند و آدابدان و نکوی، کتاب و هنر از سلاسی بجوی. کهن بوم بالا گریوه خوش است، همه جای مردان دشمن کش است. اگر زان زمین بگذری بشنوی، زبانی قدیمی تر از پهلوی. خوشا من که در خاک آن زاده ام، بدین خطه سبز افتاده ام. لرم در همه موزه ها نامیم، نسبدار کاسیت و ایلامیم. به جا مانده از دودمانی بزرگ، دلیرانمان چون دنای سترگ. دل مرد و زن همچو کوه غرور، کسی خاک از ایشان نگیرد به زور. بنازم به مردان برنو بدوش، چنان ببر قران به جوش و خروش. خدایان پیکار و شاهان جنگ، شکاننده پای تیمور لنگ. دلیران قوم و عقابان ایل، نخستین سواران اسب اصیل. من از تیره آری و برزنم، که بیگانه را بر زمین میزنم. از این آسمان گر عقابی رود، پر و بال خود را به ما میدهد. زبان لری شیشه جان ماست، به هر جا لرست آن لرستان ماست.